در شهریور 1320 با فرار و تبعید رضاخان، نسیم آزادی در سراسر ایران وزیدن گرفت و مردم این واقعه را جشن گرفتند. رجال سیاسی قدیمی که از تبعید و انزوای 20 ساله رهایی یافته بودند با تشکیل احزاب گوناگون و انتشار نشریات رنگارنگ به صحنه بازگشتند و برای کسب قدرت سفارایی کردند. اما نسل نوینی از تحصیل کردگان فرنگ نیز در صحنه حضور یافتند و فعالیت‌های سیاسی اجتماعی خود را با انتشار روزنامه‌ها و هفته‌نامه‌ها آغاز کردند. تازه واردین جوان پیشینه خیانتبار نداشتند. در افشای سوابق سیاستمداران قدیمی بی‌پروا بودند. اینان با اقبال مردم مواجه شده و در دوره‌های 14، 15 و 16 به مجلس شورای ملی راه یافتند. بدین ترتیب مردم خسته و فقر زده ایران آن روز با امید به همت این نسل جدید چشم به آینده‌ای بهتر دوختند. در این داستان بیان که شخصیت خاصی مورد نظر باشد، چگونگی آن دوران انتقالی را شاهد خواهیم بود، دورانی که به دهه طلایی آزادی شهرت یافت. هر گونه مشابهت اسامی در این داستان اتفاقی است. همه جون بپا نیفتی، این نردبون لقفق ها بادم جونو به هم آفت نداره پسرم، تو جون بخواه. امان از دست این احمد آقا، ببین چه بلوایی بپا کرده. خب حق داره، وقتی همه مردم خوشحالن پسردائی که دیگه جای خود داره. آقا بچه ی حلازده به پسر امش میره. الله اکبر. بگی پسرم به روز روز قدیمانه، خوابش تعبیر شد. همه چی آماده است پسرامه، بفرمایید پرده برداری کنید. آقا جون بفرمایید. نه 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 پسرام، این وظیفه خودته، بذار همه مردم ببینن. امکان نداره آقا جون، من در حضور مردم همچین جسارتی بکنم، کار شما است. اصرار نکن پسرم. آقا حالا طوری نیست، دوتایی با هم بکشیم. میخواین اصلا منم بکشم؟ همه با هم بکشیم. اصلا با هم بکشیم آقا. پس با اجازه همه، بسم الله الرحمن الرحیم. الهی به امید تو، نه به امید خلق روزه. حاضرین؟ بفرمایید. خب یک دو سه. نگاه کن ببین چه علم شنگه ای را انداخته. معلومه به چیش بنازه، قدرتش، پولش، نفوذش یا رعیتاش. پس باید به پسرش بنازه. ایشالله که بتره که چشم حسودت بر محمد آل محمد صلوات. اسمش هم عوض کرده، بعد می نوشت دکتر منصور گلداری، حالا شده ادیبان. حالا می تونه هر چیزش رو عوض کنه، اسم که چیزی نیست. مبارک آقای دکتر. متشکرم. فرستادمت فرنگ، طاقت نیاوردی و برگشتی، رفتی توی بیابون و کوه کمر برای شکار. برداشتی با خودت تفنگ وینچستر آوردی. موفق باشی ان شاء الله. خیلی عاشق شدی. خیلی عاشق. بابا خسته نباشی. قربونت برم. خیلی عاشق. صحبت کن. خیلی عاشق. واقعا خوشگل. سلام علیکم. آقا نطق هم میخواد بکنه، ببینم نکنه راستاسی تو کرده نوبره. آقایون خواهش میکنم ساکت باشین، آقای ادیبان میخوام برای تو صحبت کنم. خیلی ممنون. آقایون چند لحظه ساکت باشین، زیاد طول نمیکشه.
تو هم باید نوبر می شدی که نشدی. از اینکه زحمت کشیدید به اینجا اومدید و مراسم کوچک ما رو رونق بخشیدید از همتون تشکر میکنم. ببین چی بسته بگم، سلامتی از فرنگ برگشته. من اینجا به دنیا اومدم، فرنگ اینا ندیده بودی؟ و همیشه شاهد محبت و لطف شما به پدرم و خانوادم بودم. در طول سالهایی هم که اینجا نبودم هر روزش رو با امید بازگشت به وطن و خدمت به یکایک شما گذروندم. از امروز دفتر من به روی همه شما بازه و وقت من تماما در اختیار شماست. اجازه میخوام مطلبی رو اعلام کنم، البته با کسب اجازه از بزرگان شهر. اعلام میکنم که در انتخابات دوره 14 مجلس شورای ملی به عنوان کاندیدای شما شرکت خواهم کرد تا بلکه اونجا هم بتوانم خدمتگزار شما باشم. شنیدی چی گفت؟ مرتی چی؟ اون همه چیز رو میخواد یه روزه به دست بیاره. چه غلط ها. متشکرم. زنده باد منصور ادیبان نماینده مسلم مجلس 14 وکیل آینده ما ادیبان، وکیل آینده ما ادیبان. عجب ملتی انا. هرس نخور پسر، اونا هرس خوردن من و تو رو میخوان. زنده با عجیبا، زنده با عجیبا، زنده با عجیبا. وکیل آینده ما عجیبا، وکیل آینده ما عجیبا، وکیل آینده ما عجیبا، بیجا دبوره الان ببینی که وقتشه. نمیدی خلقش تنگه. پس کی میخوای بگی؟ اگه نگی فردا میگه که چرا نگفتی. الان ما رو بگو دیگه. خان اجازه میدین حرف بزنم؟ چه؟ این کارگرها زمین های لب رودخونه رو دارن شخ میزنن. کارگرهای کی؟ کارگرهای رضا دلدار، دایی این آقای ادیبان. رضا دلدار؟ بله. رضا دلدار غلط کرده. پسر زود بچه ها رو بردار برو جلو شونه بگیر. عجله کنی فلان با بیافتیم اینم چشم هر رو زود باشید با ماشین برید. ابی تو همینجی بشه آقا بمون. اصلا بوده دیگه برو بریم. زمین شاخ میزنید ها؟ دمار از روزگارتون در میاد. ببین بابا الان ظهر میشه کارگرها گرسنن. برو یه ذره نونو گوشت برو سر زمین. برو اسب برو جلدی هم بیا. باشه باشه شما برو زود برگرد خونه احمد. برای عروسی خیلی کار داریم ما. باشه از اول گفتم دو تا کار تو یه روز نمیشه. خیلی نه شما برو نگران نباش. برو زود بیای بابا. ها لباست هم عوض کن. این آقا ریزان سرما زده لابد تشخیص بده که میکنه. آقا رضا کارش درست. بهادر خانه؟ نه کرشه. غلط نکنم سراغ ما میام. خدا به خیر کم آتو. سلام عربا. سلام علیه. شما اینجا چه غلطی میکنی؟ شخ میزنی مربا. شخ میزنم. واسه کدوم سگ مستم شخ میزنی؟ واسه مشرزا دلدار آقا. واسه مشرزا دلدار. واسه مشرزا دلدار ها. این زمین ها مال ماست. بله آقا مال شماست.
شنیدین چی گفت؟ تو اینجا چه هر بار چیکار میکنی؟ چرا بابا چه گناهی داری؟ حالا وقتی کلتو کردم تو آخر علف به خوردت دادم یادت نمیره که این زمین مال ما بس آه واسه چی میزنی هر بار؟ وقتی ما چه گناهی کردی؟ عزده خانم جون این خطی پتار رو برده ببرمیز تو طبیلی خوب این مرغ خورسار هم جمع جور شده زود باش الان مهمونا میانا شواجی شواجی خانمم خود این زرچینی رو ببرمیز باده دست درد نکنه آی همه کارا مونده زهرا خانم ببخشید من از تجربه اشتباه کردم بیری خودشه بشیش مادر ببین ترشیش خوبه بوده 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 بفرمین آقا سلام خانم آقا شما ما مرخص میشیم ان شاء الله بعد از اون خدمت میرسیم تشریف داشتین آقا بفرمین آقا بفرمین آقا بفرمین آقا جان بفرمین خب آقای ادیبان منم با عزتتون مرخص میشم نه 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 من گفتم همه چیز باید تو خونه ما باشه جز عروس خانم که باید با مراسم خاص قدم رنجه کنه. بله بله آقای فرم بفرمایید خیلی خوش آمدین خیلی سرخواست هم راضی نیستم مزاهم بشم بفرمایید بفرمایید ببین آقا من به شما گفتم توی یه روز دو کار نمیشه انجام بدیم شما جهت کردید که نه هم باید دفتر پسرمون باید افتتاح بشه هم عروسیش برگزار شه قربون جون آقا جونم نزنیم بابا یه روز هزار روز نمیشه آقا بی خدا از پا افتاد هلاک شد و خسته عیب نداره خانم عیب نداره داداشم کو پشت سر اصلایی میان بفرم آقای دکتر چه روز خوبی بود این پا هم چقدر برم کرد بشیرم همین نشین اونجا آقا جون شما با اون پاتون که نباید اونجا بشین بگی من صندلی بیارم خیلی ممنونم پسرم خیلی متشکرم ممنون من دیگه توان اینقدر کار کردن رو ندارم خیلی خسته شدم خسته نباشی مرسی من نگران شما شدم چطور آقا؟ اینجا گذاشتم شلوغ شد من ترسیدم شما بخوری زمین اه؟ من فقط از آخر کار ترسیدم آدمای خان اونجا رو به هم بریزن سیاست کار خطرناکیه چشم و دل آدم رو کور میکنه ببین پسرم من از اینکه تو ترقی بکنی خیلی خوشحال میشم اما سیاست آقا جون تا ما یادمونه تو این شهر همه از دست خان و عیادیش به فقانن هیچکی هم هیچ کاری نکرده با بالاخره یه کسی باید پشت یه کاری بکنه یا نه منصور خان درست میگه تا کی باید تحمل کرد تو این شهر غیر از دکتر خودمون و یه کسی هم صلاحیت داره جز این آقای فرهنگ البته بی خطرم نیست اما با توجه به علاقه مردم به این خانواده و آقا بزرگ که به گردن همه حق استادی دارن باید گفت منصور خان شانس داره آره والا میشه امیدوار بود انشالله انشالله الله اکبر راستی دایی رضا احمد کو یه دفعه غیبش زد فرستادم سر زمین دایی جون کارگر داشتیم گفتم یه ذره نون و گوش ببره براشون الانا پیداش میشه الله اکبر بسم الله الرحمن الرحیم منصور جون مادر چرا معطلی باید بری حمام آقا ساعت 3 تشریف بره برای عقل شما مسائل حاضر کردی آره مادر جون بی برو منتظر احمد نباش بی برو بر نداری همه ایلو تایفه رو بیاری دم در حموم احمد این شلوغ کاری خوشم نمیاد نه قربونه دارم بی برو دیر میشه بی برو آقا بس. شما که ماشاءالله روی کله پاچه خوردی یه ریز چیزی داری حرف میزنی خاک به سرم آبروم رفت بلند چه بیا بس میام کمک تو خانم برو پسر برو که داری به روزگار بابات دوچار پوستت خیلی کلفته ها عشق تو در میاد داش اکبر جون داشولن ارباب میگه عشقشو در میاره خب حقشه آخ یه دلم واسه کبابه سیگاره رو سیگار
یه بگیر برو کیف کن برو خواستی آزم بیا برو بلند چند تا شد؟ بیست تایی بکنم شد ارباب هر که شکسته زنجی بدم چش بی پنج بی شیش بی هفت بی هشت بی نو حبیب این زمینه مال ماست پرویز خان ولش کن پرویز خان میدونم چی کارت پرویز خان ولش کن بابا گفته بودم لعنتی بهت گفته بودم لعنتی زمینه مال ماست بس که حالیت نمیشه پرویز خان ولش کن ولش حالیت میکنم پرویز خان ولش کن بابا پرویز خان ولش کن بابا کلای منو برد بیا کلای آقا رو برد بیا تسلامت وکیل شده میخوای شهر حساب بشی پرویز خان ولش کن اسی که یادت رفته شهر احمد جلد داره ما بابا پرویز خان ولش کن تلافی این کاری از تو دشو بیده باره خوشا بیا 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 اکبر بشین بیا بشین برو بده برو بده با اصابه تو میده سوی که بیده داره پتر اینها رو من جر میارم یه قصه نخور خان حیف نیست آره نه چی قصه میخوری خودم تلافی میکنیم پس چی همچی میذاریم که ناکار بشن پدرشون رو در میاریم همیدی چی گفت قره کرده سگ کی باشه ببینم امرو اینا عروسی داره آره خان عروسی آقا وکیله عروسی رو برمیزه چطوری؟ برو بچه ها رو خبر کن با دیزن این بردا خورده بیکشی بچه ها لوله شد بکنیم موسا که زد اصارا و فرق سنگ سارا میخواند این دعا را یاری نبای و مارا سل علا محمد داماد ما خوش آمد که گرد از آرا در فرق سنگ خارا میخاند این دعا را یاری نمای و مارا سل علا محمد عروس ما خوش آمد در فرق سنگ خارا میخواند این دعا را یاری نمای و مارا سر در Oh, my God.
کشته؟ کی؟ همین حالا. خیلی خوب، برو، من الان میام. زلیخا حالا بو به مهتر بگو دو تا اسب این کنه. چشم بو عجله کن. عجله کن. بلنشو بیان گوش بزن. اینجا رو پاشم بیاین شما. که پاشم بیاین دیگه. سواد که نداری انگوش بزنید. این پایین. تو هم اینجا. این زیر. بریم بگیریم بشینیم. سروان. به جناب بهادرخان افراشته. خیلی خوش آمدیم. خیلی چاکریم جناب خان. بشین. ببخشید این موقع شب مزاحمتون شدیم. ولی ضروری بود و چاره ای نبود. اینم برگ باجی. راننده متخلف اعتراف کرده و شهود هم شهادت دادن و فکر میکنم جای نگرانی نیست. چاکریم خان کاری نکردیم، وظیفه‌مون بود. بشین. چشم. سلام پدر. وایسه جناب. شما دوتا بیرون پشت در میمونیم، من کارتون دارم، جایی نمیرینا با اون قیافه هاشون. خان بفرمایید. بفرمایید. جبران میکنم داش اکبر، جبران میکنم. نوکرتیم خان، فقط خونه بی خرجی نمونه. میفهمم، میفهمم پسرم. میبینی سروان هنوز لوتی پیدا میشه. بله خان، اکبر آقا خیلی به شما محبت کرده، باید حواشو داشته باشید. پرویزا از تو دارم. ما کی هستیم نوکرتم؟ خدا شما رو واسه این شهر حفظ کنه. خب دیگه ناراحت نباش، خان قول داده که کمکت کنه. حالا بلند شو برو بیرون تو من صدات کنم. بیرون باش. یا چشم، با اجازه. خب سروان، حالا باید چیکار کرد؟ هیچی خان، از نظر من بازجویی کامله. فردا صبح اول وقت دوستی یارم میفرستم اداره دادگستری. اما حیرونم که چرا خانزاده تا به حال تصدیق رانندگیشو نگرفته که همچین آدمی مثل اکبر با
باید بیاد کمکش کنه. نه باید بگیرم. یه چند روزی میرم تهران پیگیریش میکنم میگیرمش. تنبلی، تو هیچ وقت نخواستی به خودت زحمت بدی. آخه این ننگ نیست؟ اکبر بی سر و پا تصدیق داره باید ناجی تو باشه. تو هم باید یه عمر مدیونش بشی. منتظری بدون امتحان باید تصدیق بدن. اکبر خیلی در حق شما مردونه ای کرد و الا خانزاده حداقل 4 سال باید میرفت هلفتونی. کی وقت سرگردیته؟ خان 3 سالی هست در جامع عقب افتاده، در جامع نمیدن. سفارش میکنم درجه سرگردی تو بهت بدن. دست شما درد نکنه خان، ما که همیشه نمک پرورده شماها بودیم. پسر ببین تو این خراب شده کسی هست؟ تو این خراب شده کسی هست؟ غیر از تو کسی دیگه هم هست؟ برو کنار ببینم. دا
منظر خودتونه. علی بیا. بیا. چرا؟ چرا برای رضا دلدار کار کردین؟ بیکار بودیم ارباب. چرا نیومدین قلعه و بگین که بیکاریم؟ پیشکارتون گفت کارگر نمیخوایم. چرا پیش خودم نیومدین؟ ببخشید ترسیدیم ناراحت شیم. چه نسبتی به هم داریم؟ پسر خاله ایم ارباب. زنامونم دختر خاله ایم ارباب. اون از کیه؟ از آقا رضاست. رضا دلدار؟ بله ارباب. پدر سوخته. گوش کنید هر دو نفرتون، فردا از این شهر میرین بیرون. ما زن داریم ارباب. خب میرین ییلاق من. ییلاق؟ تو زمستون؟ هوا سرده. همین که گفتم صبح زود، میخوام وقتی آفتاب زد اینجا نباشین، در رو میبندین و میرین. مال تو رضا دلدار مرده، اگه اینجا بمونید شما رو میارن دادگاه، اون وقت میدم بکشنتون. فهمیدین؟ اینم مال تو. زناتونم میارید قلعه من، اونجا امن‌تره. تا من نگفتم بر نمیگردین. بریم بسار. محبوب پنجاتومانیه دوتا. استراحت بکنی، فردا کلی جمعیت میان اینجا، خیلی کار داریم، باید سر پا باشی. یه فاتحه‌ای بخونیم بریم. بیچاره دایی اومدی منو حروم کنی. دلم سوخ آمد جون، دلم سوخ. مامان خودش دیده بود که پرویز پشت فرمون بود. خدا بیامرزش، منم دیدم پرویز پشت فرمون بود. کاش نمیمدی خونه پسرم بود. اونا تا صبح یه نقشه میکشن که قتل بابا رو پامال کن. غلط کردن، همه دیدن همه چیزا. اونا بلدن، دفعه اول شوکه نیست. یعنی چی؟ یعنی کاری نمیشه کرد؟ چی میگیر؟ همه رو میخرن. رئیس شهربانی با اون بازپرس بیان چیز دادگاه، همه آدم های خانه میموندی شهربانی. خدا نمیذاره خون پایمال بشه. ببینین کی گفتم چوب خدا آقا جون صدا نداره. حالا به موقعش. چوب خدا یعنی چی آقا؟ صبح که بشه میرم شهربانی. شما فکر کردین من آروم میگیرم؟